ميدين ما طوخين شو مشان تا ميدايا ها وش هدك أولادا از منه موبایل ارسس کی تو کدوم موریات راها دانشش توی است تو وش ما تقطش تورمش وش هدك جنبه من جبوتها از نهار درو پالیش کده رایی بودم کینام بال دیگه شپریایش تو خب ولتا تا پایخ منی و ظالم چیز پیدا نی سرسوگا ماس میخوایی بل یاری تا وقت ماس خوردونی بلو الا بلو بیای طرف بلکو چلو بیا زهر رفتی چه بیا استاشه دفعه زهر گنده سماس پس از نه چرا روی خودت گرفته دود چرا بورم نچمردم السلام علیکم خورایکل امید که تمام شما خوب باشین جور باشین آباد باشین خوش آمدین در کیچنی از ما امروز که نو بلوگ آمدم یک ریسیپی گرفته آمدم دیگه امروز دل ما خواسته که جگر پخته کنم جگری مرغ بز آوردم که از ما باشین دیگه که ما چیرنگ پختنم جگر را خود دیگه از تمام ول دیگه خوشنما رو بال کنم اینا رو بال کنم که جگر پراخ شونه دیگه اینجا 12 بجه بود ما بچه ریزی اخلاتم از اسکول آوردم بز اورم که آوردم دیگه دبل طرفی دیگ پخته کدوش کاشتم چرا که جگر تنها کد بچه ریزی میکنم بچه کتی میاد نمخوره بس لیکن امون روز ما اورا بله واده که ما تو را پیسه میدم 50 روپیه میدم تو پلیس بخوره دیگه بس دا لغمه دا سری زور دا دانش دادم زو جگر پخته کده بودم زیاد مزدار آمده بود دیگه زیاد خوب شما شما هم دخانه ترای کن اور ما هم شما طریقه شما کم که ما دا کدام طریقه پخته کدم که نه جگر شما سخت مشه اور نه خشک مشه دیگه زیاد خوب شما بس چرکی بچه که تیم نمخوره دیگه بس ما هم زوید گفتم بلگاه پخته کنیم صبح که ولاتار اسکول راییم خود مسایی ناشته نمیتونم بس هم زود تیمای 12 نیم بچه دیگه خوب گوش نمیشم بس اگر روز دیگه خوب بس بخی زود گوش نمیشم آدمای پیتو دیگه کم زره دیگه خوب زودتر گوش نمیشم بس اینجا ما میخواستم که کاتینگ پیاز کنم دیگه بچه من درو کتن هلپ کده رایی بود دو دانه ټماټر دو دانه مرچ دو دانه خسیر درک اور یک دانه درمیانه پیاز گرفتم خوب انت باریک کٹ کردم دیگه ایرانی پخته کدوش روانی تو کنش تو پیاز من دختم پیاز رو خوب باریک کٹ کنی که خوب مزدار ماینده تمام است یک رنگ سرخ میشه زیاد میشه
بس اینه میتر دیگه پیاز را من روغن میندازم اور خوب میتر چمچ هلاو کده دیگه شور داده رفتم تا که پیاز در نخوره اور درمیانه براون شنه دیگه میتر زرد شونه نه زیاد سیاه شونه اور نه زیاد هلکا سفید بمونه امیتا زرد شونه بس دبلیش که است مساله ها و توماترایش میندازم توماترشی هر کس من پسندش گو زیاد کم زر ترش خوش داره گریوی سالن را خوب بس توماترش زیاد کنه یکو کم خوش داره کم بندازم من خود من میتر من هر دیک خوب توماتر را کم تر خوش دارم دیگه بس از ما یک دو سه دانه توماتر بودد دیگه یک دانه درمیانه پیاز کده یک دانه هاف هم دخانه من فریج بود دیگه بزرگم کٹ کردم من دختم من هر دیک پیاز کی زیاد شد تقریبا کافی مزدار مایه دیگه بس میتر مرد شم بلشم دختم اور میتر درو چمچ هلاو کده رفتم تا که خوب میتر تمامش یک رنگ سرخ شنه بس ما من جبني مساله شيء سر یک قاشق دیگه هاف چمچ که است زرچوبه بس هاف چمچ گرم مساله بس حسب ذائقه نمک اور هاف چمچ دیگه که است امزی گرم مساله گفتم دخیال آن امی سه چیز را انداختم دیگه یک سی دانه مرغ سوس بوده بس تمام شمیتم میکس کرده سرخ کرده رفتم نگفتنم نه که نمک را ما اینج ننداختم نمک را از تمام آخر منش میندازی اما تایم که میگن جگر تور پختش تا دیگه دم وقت آخر میندازی چرک اگر نمک را گاده بله جگر بندازی یا دمنیزی یا دبل جگر بزو جگر که سخت خشک مونه اور کسته سخت مونه بس اوتر که او سخت شد بس کم زر شخص من مشده خورد دیگه بزمزو کسته همیشه نمک را در آخر بندازه انسان دبله جگر دیگه
زبردست فل مزه دار آمده فل زیاد دیگه پختش تشکیل کردم اینه دیگه متکه میگردین جگرم پختش ده خوب زبردست سرخ شده و روغن خورم یه لکده بز مصلی می جگر گرده اینا که قد روغن خوب مزه میده ما خود ما زیاد روغن تقریبا کدام زیاد روغن خوش دارم بز خوب گوشتم شدم خوب مزدارم ماده بود دیگه جای دوستایم خالی یعنی کسی که مرتبط بونه دیگه زیاد مزدار خوب تستی ماده بود بهتر نرم دیگه خوبصورت اما دیگه هتل رستوران استایل ماده بود زیاد خوب شماده بود دیگه ما گرفته رفتم مردم خود به چیخ دیگه نوش جان کردی زیاد خوب زیاد مزدار خود دیگه خوارای گل مرم اینجی اجازت بدین دیگه ویلوگم اینجی اند بانم تا ویلوگم دیگه دیداری بخیر خیال خوب بیلین دیگه خدا حافظ